اسپایدی میکل هستم و به یکی دیگه از ویدیوهای این کانال خوش اومدید. امروز میخوایم بدونیم که من چطوری اینو درست کردم. این یه گلوله نوریه که وقتی با تفنگ بادی پرتابش میکنید وقتی که به هدف میخوره گمش نمیکنید چون نوری داره. و اینکه پیج اینستاگرام ما رو حتما فالو کنید. حالا میریم که بدونیم که من چطوری اینو ساختم. که این ویدیو رو تماشا کردید و اگه از این ویدیو خوشتون اومد فقط کافیه که برای حمایت از ما این ویدیو رو لایک کنید، با دوستاتون به اشتراک بذارید و اینکه ما رو سابسکرایب کنید تا از ویدیوهای بعدی ما عقب نمونید.